به نظر من ما ایرانی ها در یک مقطع تاریخی خیلی جالب هستیم که از ما یک کوشش بسیار زیاد اخلاقی و فکری میخواد که من نمیدونم که ما تا چه حد آگاه هستیم که هر لحظه از زندگیمون به عنوان فرد ایرانی و به عنوان جمع ایرانی لحظه مهمی است که ما داریم با همدیگه میگذرونیم و داریم انجام میدیم. یعنی ما داریم در حقیقت صفحات تاریخ آینده خودمون رو در همین بحثا میسازیم. وظیفه مدنی فلسفه یا تفکر کردن، فکر کردن یه وظیفه مدنی داره و این وظیفه مدنی یعنی که باید به انسان‌های دیگه فکر بکنه، باید در مورد انسان‌های دیگه فکر بکنه، باید شرایط انسان‌های دیگر رو بتونه تغییر بده، هم که این مسئله بی‌عدالتی است و خیلی چیزا رو نمی‌فهمن. اولین چیزی که نمی‌فهمن این است که نانسنس وجود داره در دنیا، بی‌معناییه، بدفهمیه و اینو باید باش برخورد کرد. درسته؟ خب پوچی، مبارزه با پوچی یکی مبارزه با این بدفهمی و این بی‌معنایی هم هستش. حقیقت مثل عشق باید ساخت، به شما داده نمیشه، توی سینی نمیان به شما بگن که بفرمایید این عشق از فردا شما عاشق، یا اینکه اینم حقیقت، بیان حقیقت رو با سینی به شما تقدیم کنن. فقط یک جهان وجود داره، یعنی ما به دنبال جهان دیگری نباید باشیم، ما باید با همین جهان سر بکنیم و راهمون رو پیدا بکنیم. این جهان چیه؟ این جهان چیزیست که کامو بهش میگه واقعیت اوریان، Naked Reality. صبح که بلند میشیم و دندونمون رو میخوایم مسواک بزنیم، متوجه میشیم که ما تنهاییم در جهان و باید با سرنوشتمون خودمون به تنهایی مبارزه بکنیم. نه دوستی به ما کمک میکنه، نه همدمی کمک میکنه، نه خداوندی. باید زندگی کرد یعنی چی؟ باید مبارزه کرد. باید تابع پوچی نشد. پوچ بودن یعنی حس بیگانه بودن نسبت به جهان. خب و اونجا که انسان خودشو یه بیگانه در جهان میبینه از نظر کامو، اونجا انسان با این بیمعنایی خودش روبرو میشه. چیزایی هست که ما باش باید مرتبا مبارزه کنیم چون برمیگرده به مرتبه. دقیقا جهل یکیشه، فاناتیزم یکیشه، ناشکیبایی یکیشه. ببین مسئله شر با ما همیشه همراهه و اینکه ما اگه یک راه معنوی بریم یا یک راه فلسفی بریم یا حتی این پرسش‌ها رو هم انجام بدیم، این شر با ما همراهه. چگونه این با ما همراه هستش؟ آیا میتونستن پیشگیری کنن از این اعتلای نازیسم یا نه؟ یا مثلا آیا روس‌ها میتونستن پیشگیری کنن از اعتلای استالینیسم بعد از لنینیسم یا نه؟ و و و خیلی اتفاقات دیگه که در گوشه و کنار دنیا افتاد. به نظر من تا یه حدی میشه، تا یه حدی نمیشه. تا یه حدی میشه برای اینکه به هر حال اون نسل باید که همین کاری که میبینیم که روشنفکرهای فرانسوی کردن از جمله آلبر کامو، باید که آموزش بدن به جامعهشون،
حضور دائمی داشته باشن در فضای عمومی به عنوان یک روشنفکر عمومی و این بحثا رو دائما دامن بزنن از طریق نوشته هاشون و فعالیت هاشون و از طریق پرسشی که دائما در میدان میذارن، در میدان جامعه، در وسط جامعه میذارن. از یه طرف دیگه ممکن نتونن این کار رو انجام بدن. چرا نمیتونن انجام بدن؟ به خاطر اینکه مثل خیلی از قهرمانهای حماسی یا تراژدی‌های یونانی در رویارو میشن با یک تقدیری که ازشون بزرگتره و این تقدیر در واقع میتونم بگم تقدیر جهله که همیشه با بشریت همراه بوده یا یک تقدیر جاه طلبی است که همیشه با بشریت همراه بوده تا کنون بعد از 5000 سال به انواع مختلف. ما برای اینکه آزاد باشیم، یعنی بتونیم انتخاب بکنیم، احتیاج داریم که بدونیم انتخاب کردن چی هست. آن چیزی که به نظر من انتخاب کردن هست، انتخاب کردن در مورد این است که آیا ما میخواییم انسانهایی باشیم که پرسش بکنیم، انسانهایی باشیم که بتونیم ایده ها رو بشناسیم و با ایده ها جهان رو تغییر بدیم، آیا ما میخواییم که یک عقل عملی داشته باشیم. ایناست که انتخاب کردن هست و اینکه ما با همدیگه چگونه میتونیم همبستگی و همکاری داشته باشیم و همدلی داشته باشیم. به نظر من انتخاب کردن در این هستش، یعنی که یه جایی مسئله قوه داوری است، اون چیزی که کانت بهش میگه قوه داوری. من به این میگم انتخاب کردن و این احتیاج به آموزش داره. واقعا کاری که اگورا میکنه یک کار آموزشیه و آموزش به نظر من پایه و اساس انسانشناسی در واقع خوشبینانه است که ما میتونیم همراه باش یک نوع خشونت پرهیزی و یک نوع شکیبایی داشته باشیم، ولی ضمناً بتونیم آماده بکنیم جامعه رو، یعنی جامعه خودش آماده بکنه برای نوعی از روشنگری. در واقع دنیای ما چیزی که کم داره ندای اخلاقی است. ما سیاستمدار خیلی داریم، به ویژه سیاستمدار بی سواد خیلی زیاد داریم، ولی ما ندای اخلاقی کم داریم. مثل گاندی، مثل مارتین لوتر کینگ، مثل مندلا، اینا هم دیگه آخریاش بودن در قرن 20. قرن 21 دیگه ندای اخلاقی ایجاد نکرده تا کنون که بتونه بشریت بهش رجوع کنه و بگه که خب من فکر میکنم این حرفی که داره میزنه برای بشریت مهم هستش. موضوعی که خیلی مهم هستش برای بحث اخلاق در این زمینه پرسشگری مسئله مسئولیته، مسئولیت های اجتماعی است، مسئولیت هایی ما در قبال چالش های جهانی داریم. محیط زیست یکیشه در واقع، ولی ما چالش های دیگه هم داریم. مسائل مهاجران در دنیای امروز، مسائل اقلیت های جنسی، مسائل اقلیت های دینی، مسائل این که آیا ما باید نگاهمون همیشه یک نگاه دنبال رو باشه و محافظه‌کارانه، یا اینکه این پرسشگری به ما باید اجازه بده که ما بتونیم سوال طرح کنیم و بتونیم دنیامون رو مورد سوال قرار بدیم و بتونیم عوضش کنیم. که شما اگه نتونین که اون ابزار فکری رو داشته باشید که در واقع وقتی اون متن رو بخونی از خودتون پرسش بکنین و از اون متن پرسش بکنین که چه در واقع ما داریم، در اون متن داره به ما چه چیزی رو میده. میدونیم مسئله دو تا سوال کانتی رو من مطرح میکنم، کود فکتی و کود یوریس، که سوال دوم ارزشه، چه اون سوال ارزشی، سوال این که آیا راست است، حق است، به حق است، یعنی اسکود یوریست. این کار روشن فکر کن. روشن فکر همیشه نمیگه که من فقط درباره داده های تاریخی فکر میکنم یا درباره داده های تاریخی رو میپذیرم یا رد میکنم، بلکه میگه این داده های تاریخی برای دنیای کنونی ما چه ارزشی دارن، آیا ارزشمند هستن، آیا میتونن پرسش ما جواب بدن، آیا موجب میشن که ما مثل گوسفند دنبالشون فقط راه بیفتیم یا نه ما میتونیم یه فاصله انتقادی ازشون بگیریم. و ضمن من این اضافه کنم که روشنفکر فقط فیلسوف نیستن. میدونی شما میتونی هنرمند باشین، روشنفکر باشین، یعنی این اندیشه انتقادی داشته باشین، شما میتونی فیلمساز باشین، شما میتونی کارگردان تئاتر باشین. این پرسش انتقادی، این پرسش رو در واقع تو سینماشون میبینی که مطرح میکنن. سینماشون سینمای بدون پرسش نیست، درسته؟ یعنی شما وقتی میرین باشون یه ارتباطی کارگردان باهاتون برقرار میکنه، میخواد که شما فقط نمیخواد شما
فیلمش رو ببینین. مسئله فقط ادراک و بینایی فیلم نیست، مسئله این است که شما چه سوالی از اون اثر هنری بیاریم بیرون. اگر کسی بخواد که در چجوری بگم شخصیت خودشو و سرنوشت خودشو شکل بده، باید که سختی هایی رو قبول بکنه. میدونی تفاوت یک قورباغه‌ای که در یک چاه زندگی میکنه و یک قورباغه‌ای که در یک اقیانوس زندگی میکنه در واقع در اینه. اون قورباغه‌ای که در اقیانوس زندگی میکنه به خودش سختی‌های خیلی زیاد میده و از خطرات خیلی زیاد عبور میکنه. اون قورباغه‌ای که در چاه هستش، خب اون چاه رو در واقع به عنوان اقیانوس میبینه و فکر میکنه که خب خیلی قورباغه مهمی هستش و داره کارهای مهمی میکنه، ریاضتی هم نمیکشه برای اینکه از این ور چاه شنا بکنه تا اون ور چاه، به مراتب راحت‌تره تا اینکه از امواج بتونه عبور بکنه. برگارا به هر حال یک تجربه خیلی مهمیه در هر دوره های مختلفی هم که بوده، یعنی در دو دوره که بوده هر کدومش یه تجربه بوده. اول از همه خب برگارای تجربه ایرانیه، به خاطر اینکه به زبان فارسی بوده، به خاطر اینکه در میان در جمع ایرانیان بوده، یه تجربه با تحولات جامعه ایرانه، با نسلای با دو نسل مختلف جامعه ایران این صورت گرفته. خب طبیعتا از این نظر بیشتر برمیگرده به این که من جامعه ایران چگونه میدیدم میبینم و اینکه خب جامعه ایران چه تحولاتی پیدا کرده. ولی اگر در ضمن این که یک تجربه فکری و آموزشی هستش، برای اینکه خب هم درش فکر تأمل میشه، فکر میشه، یه جمعی سعی میکنن که از خودشون که پرسشگری داشته باشن، پرسش کنن درباره اون متنی که میخونن، درباره موضوعی که من هر دفعه مطرح کردم، ولی در ضمن به نظر من یک تجربه شکلگیری شخصیتی هم هستش. این چیزی که یونانی ها بهش میگفتن پایدیا، چون پایدیایی که یونانیان باستان ازش صحبت میکردن و آگاهانه ازش صحبت میکردن فقط این نبوده که انسان ها یعنی آتنی ها یا کسانی که در اون دولت شهر بودن و آموزش میدیدن، حالا چه از راه ورزش آموزش میدیدن، چه از راه دانش آموزش میدیدن، که فقط چیز یاد بگیرن، بلکه شکل هم پیدا بکنن، شکل اجتماعی درست پیدا بکنن، به یک قرارداد اجتماعی درست برسن و اون چیزی که از همه چی مهمتره این شخصیتشون تبدیل به یک در واقع شخصیت فرد فردشون تبدیل به یک تقدیر مهم بشه و شخصیت کلشون تبدیل به یک سرنوشت در واقع میتونیم بگیم اون دولت شهر یا اون سرنوشت اون ملت بشه، یعنی با هم بتونن در کنار هم قرار بگیرن. و من فکر میکنم که اون چیزی که لااقل بر من مهم بوده در اگورا اینه که ما بتونم این شخصیت رو شکل بدم، یعنی آدم ها بتونن در واقع به نوعی با این تجربه پرسشگری که پیدا میکنن خودشون رو صیقل بدن و خودشون تبدیل بشن به شخصیت‌های جدید، خودشون تبدیل بشن به آدم‌هایی که به یک نوع بلوغ فکری رسیدن، آدم‌هایی که از فاناتیسم دور شدن، آدم‌هایی که از تعصب دور شدن، آدم‌هایی که میتونن با هم گفتگو کنن. ما در جهان کنونی به جای اینکه دگر دوستی و همدلی و همبستگی داشته باشیم میان انسان‌های مختلف، میان شهروندهای حتی یک کشور، ما آن چیزی رو داریم که ما به فارسی بهش میگیم دگر پردازی یا اینکه دگر ستیزی. این است که شما
اولا دیگری رو به یک صورت دیگه غیر از خودتون مطرح میکنین، بعد باعث ستیز میکنین، بعدش هم نابودش میکنین. چرا این موضوع مهمه؟ باز این موضوع به چند دلیل مهمه. یکی این که آموزش صحیح داده نمیشه به شهروندان. ما اصلا در هیچ سطوحی آموزش شهروندی درست نداریم، ما آموزش دولتی داریم. من تمام بحثم اینه به چقدر از بعد دانش آموزان و دانش آموزان مدارس ابتدایی و متوسطه مسئله عدالت و آزادی آموخته میشه؟ اصلا آموخته نمیشه. اتفاقا مسئله دیگری اونجا مطرح میشه، چون دیگری باز یک واحد زنده است که در کنار اونا در جامعه قرار میگیره. روشن فکر وجدان بیدار جامعه باید باشه همیشه. وجدان بیدار جامعه یعنی که باید همیشه این اندیشه انتقادی رو داشته باشه، باید همیشه این پرسشگری رو داشته باشه، باید همیشه در ضمن این که خودش رو تافته جدا بافته از مردم نمیدونه، ولی با خودشو در کنار توده ها الزاما قرار نده، یعنی بتونه یه فاصله انتقادی هم با توده ها داشته باشه. مسائلی که در مکالمات افلاطون سقراط مطرح میکنه، یعنی زیبایی، عدالت، نیکی، تمام اینا پرسش هاییست که هنوز بر ما امروزی است. به ویژه این که حتی با لغو بسیاری از نهادهایی که غیر عادلانه بودند در برخی از نقاط دنیا، هنوز بشریت این مسائل رو برای در ذهن خودش حل نکرده. یعنی هنوز در ذهن خودش حل نکرده که استبداد یه چیز هستش که باید باش مبارزه کرد. استبداد میاره تو دموکراسی پیاده میکنه، ذهنیت بردهداریشو میاره به یک نوع دیگه در سرمایه‌داری پیشرفته پیاده میکنه. بنابراین این پرسش ها در نظر من پرسش هایی هستن که هنوز موندگارن، و یکی از دلایلی که موندگارن به خاطر اینکه پرسش نمیشه. گفتگو با خودش مسئولیت میاره، با خودش تمرین فکری میاره، با خودش کوشش‌های اجتماعی میاره، با خودش دشواری‌های خیلی زیاد میاره. چرا؟ به خاطر اینکه گفتگو کردن خیلی کار راحتی نیست. شما یه گفتگوی هم دارید که دوره خود جامعه میکنه با تمام ارزش‌هایی که داشته و تمام معیارها و هنجارهایی که باش بزرگ شده و نسل بعدیش، که این هنجارها رو هیچ کدوم قبول نداره دیگه. ما الان یکی از وضعیت هایی که در ایران داریم این نیست که ما با یک نسل نیهیلیست روبرو هستیم. این نسل که دچار پوچی و نیستنگاری شده، هیچ کدوم از ارزش هایی که این جامعه رو در یک سیر در واقع میتونیم بگیم آگاهی تاریخی قرار داده، هیچ کدومش رو قبول نداره. پس اینجا چه چیزی میتونه این عامل این گفتگو باشه؟ ما نباید مثل توتی اینو هی تکرار کنیم که گفتگو چیز خوبیه، گفتگو چیز خوبیه. گفتگو چیز خوبیه، بله، ولی باید ببینیم که این گفتگو رو چگونه باید انجام بدیم. باید مثالاش چیه؟ به نظر من مثلا ما یه رهبری اخلاقی لازم داریم. رهبری اخلاقی در هر جامعه‌ای میتونه ایجاد کننده، یعنی محور یا قدنمای اصلی باشه برای اینکه مردم به هم نزدیک کنه که گفتگو کنن. مردم با بی‌اعتمادی که به هم دارن، حتی میان دوستان، باره موجب نمیشه که به هم گوش بکنم. میدونی به هم گوش نمیکنم. ولی اگه شما یه رهبری اخلاقی داشته باشین، فرض کنین حالا من مثالشو در تاریخ میگم، تاریخ معاصر ایران، مصدق یه جبهه ملی درست میکنه که یه طرفش یک قطبش خداشناسان سوسیالیست هستن، یعنی آدمای دیندارن، یک طرف دیگه‌اش یه آدمایی هستن که کاملا بی خودان و سکولارن، درسته؟ خب همه‌شون به خاطر اعتقادی که به این پیمان دارن و اعتقادی که به این قرارداد اجتماعی دارن و اعتقادی که به خود مصدق دارن، حاضرن وارد این گفتگو با همدیگه شدن، درسته؟ لاقل با همدیگه شدن، حالا با حزب توده ممکن نشده باشن، با فدایان اسلام نشده باشن، ولی خب اون موقع هم دوره ایست که ایدئولوژی هنوز خیلی قویه. ما الان در یک دوره به سر میبریم که ایدئولوژی ها تضعیف شدن و بهترین موقع است برای گفتگو. فقط این عدم اعتماد باید از بین بره. بله، اون چیزی که کانت میگه جرأت این رو داشته باز که بیاندیشی، سپر آوده،
به نظر من خیلی مسئله مهمیه، برای اینکه دقیقاً این تمام نکته فعالیت فلسفی است و مسئله آموزشی که انسان میتونه به خودش بده و مسئله این نیست که من چرا باید بیاندیشم، درباره چی باید بیاندیشم، چگونه باید بیاندیشم و نتیجه این اندیشیدنم چی خواهد بودش. یعنی تمام این مسئله اینجا در این به این صورت خلاصه میشه که دقیقاً اتفاق نکته است که دلیل وجودیه که انجمنی مثل آگوراست. ما چرا به جای اینکه یک حزب سیاسی داشته باشیم باید یک آگورا داشته باشیم؟ ما چرا به جای اینکه فرض کنیم یک گروهی باشیم که تفاوتامون رو نفهمیم، گروهی داشته باشیم که بخوام با هم فقط بدیهیات رو برای هم دیگه بگیم، درسته؟ و به جاش میان و میشونیم مثلا از توی متن مثل همین متن کانت، یعنی روشنگری چیز، نکات جدیدی رو پیدا میکنیم که به ما به عنوان ایرانی امروز در دهه دوم قرن 21 میتونه کمک کنه برای اینکه دنیا رو ببینیم و خودمون رو بشناسیم، درسته؟ تمام این نکات به نظر من نکات بسیار مهمیه و اونجا و کانت در واقع، حالا به قول فوکو در اون مقاله که درباره کانت نوشته، میگه هم کانت داره به هر حال آگاهانه وظیفه فیلسوف رو در عصر خودش در زمان خودش مطرح میکنه که من چگونه دارم یک فیلسوف میاندیشم درباره زمان خودم، یعنی مسئله اکنون بودن، اکنون بودن، کنونی بودن. ولی در کنارش خب حالا مسئله دیگه هم که میشه مطرح کرد غیر از این مسئله روشنگری که کانت میگه، به نظر من اصل پرسشگریه که این پرسشگری در واقع، بدون این پرسشگری شما چیزی به نام آموزش برای نسل بعدی نخواهید داشت. ولی اضافه بر این اجتماعیتی که من فکر میکنم که خیلی مهمه در این پروسه روشنگری و این بحث که کانت میکنه، مسئله فردیت انسان هستش که اون میتونه غیر اجتماعی هم بعضی موقع عمل بکنه، یعنی مسئله رادیکالیته انسان، اینکه انسان میتونه بگه نه به خیلی از چیزها، اینکه انسان میتونه خلاقیت جدیدی داشته باشه، اینکه انسان میتونه اوضاع احوال خودش رو تغییر بده، مهمترین چیزه، اینکه انسان میتونه برای آزادیش مبارزه بکنه. که اسمشو کامو میذاره اوسیان یا طغیان متافیزیکی، به مراتب مهمتره. چرا؟ به خاطر اینکه اونجا هستش که شما بالاترین نوع از رادیکالیزم رو نشون میدین، که من همیشه روش تاکید کردم که رادیکالیزم ذهنی است. انقلابیون اتفاقا آدم‌های بسیار محافظه‌کاری هستند، برخلاف تصور ما، بسیار محافظه‌کار، خصوصا در قرن 20 اینطوری بودن، بسیار محافظه‌کارن، چون میخوان وضعی که ایجاد کردن نگه دارن، نمیخوان تغییر کنه، حاضرن آدم‌ها رو بکشن براش، برای اینکه این اتفاق نیفته. بسیار آدم‌های محافظه‌کاری هستن و اتفاقا کامون بحثی که داره میکنه اینه که ما با این محافظه‌کاری مخالفت بکنیم. چرا؟ یعنی که ما این پرسشگری مرتبا داشته باشیم. این اوسیان در واقع اوسیان علیه فقط بی‌عدالتی نیست که انقلابیون هم ادعا دارن باش مبارزه میکنن، این ضمناً یک کوششیش برای باز تعریف اصلا خود عدالت و خود مسئله اخلاق. دو چیز در زندگی انسان ها وجود داره، یکی ارزش ها هستن، دیگر اعمال هستن، کنش ها هستن. کنش ها حد و مرز دارن، لیمیت دارن، حدودشون باید مشخص بشه. چگونه باید مشخص بشه؟ شما نمیتونید آدم بکشید. دقیقا فکر میکنم که مسئله اعدام یک مسئله است که برمیگرده به همینطور که خب کامو و بقیه هم دارم مطرح میکنم، برمیگرده به این تکنولوژی قدرت یا اون چیزی که من بهش میگم ترمودینامیک قدرت. یعنی در این در واقع این که قدرت، حالا به صورت قدرتی که خودشو در یک دولتی داره یا یک دستگاه سیاسی داره نشون میده، مجبوره که به نوعی افراد رو تحقیر کنه، حالا الزاماً فقط زندانی هم نیست، دیگران هم هست، برای اینکه بگه که من میتونم جسم شما رو کنترل کنم.
حکم اعدام در واقع برمیگرده به، یعنی حکم اعدام و اینکه حکم اعدام یک موضوع خیلی وقیح است به قول کامو، وقاحتش برمیگرده به اینکه مسئلهش فقط مسئله کشتن نیست، بلکه دو تا مسئله است. یکی اینکه میخواد که درس عبرت بده به دیگران، که به نظر من قدرت سیاسی خودش در مقام نیست که درس عبرت بده، یعنی که قدرت سیاسی خودش ایجاد کننده خشونته در همه جای دنیا، حتی در جوامع دموکراتیک. دولت به خودش این اجازه رو میده، یعنی یک نوعی میخواد این ترمودینامیک رو در واقع اعمال کنه به بقیه. و نکته دوم این است که در حکم اعدام شما باز یک نوع نگرش خیلی محافظه‌کارانه و محافظه‌کارانه دارید که هیچ گونه سوالی در مورد خشونت، کشتن، قتل و عدالت نمی‌کنه از خودش، و اینها جمعیتی هستن که میرن اعدام‌ها رو نگاه میکنن. یعنی به جای اینکه این پرسش‌ها رو از خودشون بکنن که آیا این عدالت هست یا نیست، آیا قصاص عدالت هست یا نیست، که نیست طبیعتاً، این پرسش براشون کاملا بدیهی است که عدالت قصاص دیگه، قصاص عدالت در واقع، و به این صورت باش برخورد میکنن. بنابراین من فکر میکنم که مخالفت با حکم اعدام در دو قسمت باید مطرح بشه برای هر جامعه، جامعه ایران و جوامع دیگه، حتی جوامعی که حکم اعدام رو لغو کردن، ولی به ویژه برای جوامعی که حکم اعدام لغو نکردن. یکیش در سطح بحثایی است که در عرصه عمومی بحثای سیاسی است که باید کرد، احزاب بین خودشون بکنن، نمیدونم گروه های سیاسی بکنن، مردم با دولت بکنن، فشاری که باید اصحان عمومی روی دولت هاشون بذارن که اینا لغو بکنن این کارو. و دوم مسئله آموزش شهروندی است. آموزش شهروندی چرا؟ به خاطر اینکه مسئله مهم این است که مردم متوجه بشن که حکم اعدام یک عمل غیر انسانی است، یک نوع بربریته. نه تنها جلوی بربریت های آتی رو نمیگیره، بلکه خودش ایجاد کننده، خودش یک نوع بربریت و ایجاد کننده بربریته. اون موقع هستش که من به نظر من حتی در مورد حکم اعدام ما میتونیم به نوع دیگه فکر کنیم و یک پرسش دیگه طرح بکنیم. اون کسی که خودشو به خطر میندازه، یعنی که به خودش اجازه فکر کردن در مورد مسائل میده که یک قدرت مرکزی، یک دولت، یک نهادی یا هر چی، یا حتی نهاد دانشگاهی به شما میگه که نه این حقیقت محضه و شما احتیاج ندارین دربارش دیگه فکر کنین، شما احتیاج ندارین در مورد سیستم آکادمیک فکر کنین، این سیستم آکادمیک عالی است، مطلقاً عالی است، شما احتیاج ندارین درباره این روابط اجتماعی در این جامعه فکر کنین، اینها عالی است، این بهشت بر اینه، از این بهتر نمیشه. خب اونجا شما وقتی خودتون به خطر میندازین، یعنی که میگین نه، من میخوام درباره این فکر کنم، پرسش کنم. و دقیقاً این موضوعی است که خیلی مهمه که درباره ما فکر کنیم، بخاطر اینکه ما در خیلی از جوامع دنیا، از جمله آمریکا شمالی که همین الان نشستیم داریم با هم صحبت میکنیم، جوامعی هستن که تو با شما با آدمهای تحصیل کرده و استادای دانشگاهش اگه صحبت کنیم، میگن اینجا بهشت برین و بهترین جامعه است، یعنی که دیگه علامت سوال براش باقی نمیذارن و اجازه نمیدن که، یعنی خودشون به خطر نمیذارن. من فکر میکنم که روشنفکرا و هنرمندان دو مرتبه مدت زیادی است که عرصه عمومی رو ترک کردن، و یعنی تقریبا 50 سال است که شاید کمتر یکمی که عرصه عمومی رو ترک کردن، و اینا باید دو مرتبه به عرصه عمومی برگردن و باید حضور خودشون رو در واقع مستحکم کنن و باید این پرسش ها رو مطرح کنن و باید با این شر، نه تنها این شر رو مطرح کنم، دقیقا کاری که آن آرنت میکنه به عنوان یک متفکر از سالهای 1950-1960، بلکه باش مبارزه بکنیم. یعنی بیای و بگی که کجا در واقع این دوره خودشو نشون میده، حتی موقعی که به قول او این تبدیل به یک وضعیت ابتذال میشه، ولی در فرم ابتذالش هم خودشو نشون میده.